به نام حق باز روبروم دفتر و قلم نقش میکنم من حرفایی که بود توی سرم. روبروم کوه میخوام قله بدرم تا که خونواده بگه با افتخار پسرم. من همیشه همینم و نمیشم عوض، نمیگم حرفامو بدون هدف، منتظرم نمیشم حقمو بدن. بالاخره یه روز میشینم به جای حقم. تسلیس من ترکیب 69 شده توی باورم. ایمان گم شده تصویر میکنم هرچی میبینم تا که بگن آرش ویترین مردم شده. یه روز دیدنم ملزمش اینه وقتو بخری، یادگاری ازم امضا و عکسو ببری. متنفرم از این که بالا بین باشم ولی خیلی تلاش کردی منو بزنی زمین. یاد من که نمیره میگفته این آدم نمیشه، منم شدم مثل بازیچه اونا مثل تیشه بریشه. یه روزی هم میشینه پیشت وقتی که تن تو میشه طول گرگی که الان شده شیر تو بیشه. شکل عجب میگیرم بنده با امضای امی بر میزنمت لابلای ورقای کمی. این با اونه اون با اونه مثل شبکه جمی. تو هم قلعه داری ولی روی ساحلای شنی. الان بازی همینه، داستان محاوره است. دافت خوبه از نظرم اونم مصادر است. منو با اشعارم میشناسی یه جور معارف است. نظرمو بخوای بیا منم مشاورم. وقتشه هرچی نبودرم حسش کنیم، بازی با کلمات غریبه رو حذفش کنیم. معامله بین روح و جسم و فسخش کنیم. سکوت اینجا رو باید فستش کنیم. همه به هم چیره خیره میشه سیر زیر سینه کینه توی قلبش پر مینه. وطن پرسته و اینم قشنگش به اینه که از فینه کاشان تا که بیاد وکیلش و بازار که سیاه تر از حاجی نوروز آزاد باش. سرباز ترخیص توی آزاد را دید به جای بند نیست توی بازار کار. رسید به سیم آخرم بعدم بازداشتگاه، پس میکنم وصیت توی یادداشت‌ها.